بسم الله الرحمن الرحیم. به نام پروردگاری که قلب ها به یاد او آرام است و زمان در دست اوست، و درود و سلام بر پیامبر مهربانی ها حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم، و سلام و شب بخیری خدمت تمامی شما بینندگان عزیز تلویزیون اصلاح. انشاءالله هر کجا که هستید لباس عافیت بر تن داشته باشید. از آن گرامی شما را خوش آمدید میگم به یک دیگر از سلسله برنامه های آینه زندگی. بنده معروف مبتهل هستم، میزبان برنامه، و جناب استاد محمد ابراهیم یوسفی مهمان برنامه ما هستند، و در آغاز جناب استاد را خوش آمدید میگم و بعد میریم سراغ موضوع ایمان. جناب استاد سلام بر شما، خیلی خوش آمدید. علیکم السلام، تشکر. من هم به نوبه خود سلام و عرض ادب دارم خدمت بینندگان محترم و عزیز و دوست داشتنی تلویزیون رسالتمند اصلاح. ممنون از شما جناب استاد، تشکر از که دعوت پذیرفتیم. بله عزیزان گرامی، در آستانه تحویل سال و یا هم گردش سال هستیم، و انشاءالله که سال گذشته به خوبی و به دستاورد به اتمام رسانیده باشیم و یک سال باشه که هم از لحاظ مادی و هم از لحاظ معنوی پوره کرده باشیم. و سال جدید را انشاءالله دعا میکنم که هر یک از عزیزان که صدای مر میشنم و تصویر مر دارم انشاءالله به خوبی آغاز بکنن و یک سال پر از دستاورد داشته باشن، سال باشه که در او صلح و امنیت، صفا و صمیمیت در زندگیشان حتمی باشه. عزیزان گرامی، موضوع امشب ما در رابطه به پیام های از تحویل سال و یا هم گردش سال هست. ببینیم که چی پیام هایی دارین که سال ها میگذره و یا هم سال ها تغییر میکنه، پیام هایش چی هست و باید ها و نباید هایی که در تحویل سال وجود داره، چی کارهای باید صورت بگیره و چی کارهای نباید صورت بگیره. و همچنان از آنجا که کشور عزیز ما افغانستان اول سال خورشیدی، اول سال تعلیمی هم هست، ببینیم که چی پیام های جناب استاد در قسمت سال تعلیمی و شروع از او، و همچنان که برنامه والدین در قسمت تعلیم و تربیت چگونه باید باشد، انشاءالله در این برنامه خواهیم گرفت. با ما همراه باشیم و از داشته برنامه استفاده ببینیم. 0729-15-1968 هم شماره تماس برنامه هست، و از آنه که سوال دارم، پرسش دارم و یا هم گفتنی و تعلیقی دارم، میشه که تماس بگیرم. خط ارتباطی در خدمت عزیزان قرار داره. با شما میریم سراغ بحث و با ما همراه باشیم. جناب استاد، در آغاز برنامه قرار داریم و میخوام که اول موضوع هم در قسمت درس ها باشه، این که سال گذشته که تیر شد و گذشت و سال جدیدی که میایه، چی درس های در این گذشت زمان و آمدن آینده که ما ندیدیم و از او خبر هم نیستیم داره میایه، چی پیام های در این قسمت قرار داره که باید بگیریم آنها را؟ تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظیم. بله، ما در آستانه آمدن فصل بهار و سال جدید هستیم، و به این ترتیب یک صفحه دیگر از عمر تک تک ما، آنهایی که زنده هستیم و حیات داریم، داره در حال ورق زدن می باشه، و می خواهیم که صفحه جدیدی در سال جدید انشاءالله به توفیق خداوند متعال آغاز کنیم. موفق ترین انسان ها کسانی هستند که از گردش روزگار درس می گیرند و گذشته خود را به محاسبه می نشینند و عملکرد خود را مورد ارزیابی و بازنگری قرار می دن. و هرگاه انسان عملکرد خود را مورد ارزیابی و بازنگری قرار بده، میتونه که نتیجه درست را انشاءالله بگیره. به این اساس یک سال گذشت، گرچه سال گذشت، سالی که گذشت سالی بود مملو از چالش ها و مشکلات و بحران ها در کشور ما و در جهان اسلام به طور مجموع، ولی روی هم رفته فرصت های هم نیز در اختیار ما داشتیم که باید از اونها استفاده میکردیم، و جا داره که من تبریکی بگم اونهایی که از این فرصت های عمر خود استفاده کردن، و تأسف خورم نسبت به اونهایی که وقت خود را ضایع کردن و یک صفحه از عمر خود را، اگر این رقم بگم، متاسفانه یا با گناه و معصیت یا بالاخره با بیهودگی و وقت کوشی سپری کردن.
به این اساس سال که گذشت و سال که پیش رو است و در حال آمدن هست و ما و شما در آستانه از او قرار داریم، میتونه برای ما و شما چند تا پیام و درس و اندرز داشته باشه و باید ما این پیام ها رو بگیریم، چون عمر همین لحظات و همین دقایقی که داره میگذره، همین ثانیه ها، همین دقایق، همین ساعت ها، روزها، هفته و ماه و سال که بالاخره اینها بر ما و شما حساب میشه. بنابراین بعد ما چند درس مهم از این تغییر و تحول که در حال وقوع هسته ما داشته باشیم. از جمله این درس باید ما بگیریم که عمر انسان گرانبهاترین سرمایه است که خداوند متعال در اختیار انسان قرار داده و قرار دارد. به این اساسه که اگر انسان سرمایه مادی را از دست میده، شاید با تلاش و با کوشش بتونه او را جبران بکنه و دوباره به دست بیاره، و چنانچه ما و شما در زمین زندگی انسانی خود روبرو هستیم با خیلی از افرادی که یک مدت دارایی، ثروت و امکانات در اختیار داره، اما خب روز از دست از اون میره، باز با تلاش و کوشش و برنامه‌ریزی میبینیم دوباره به دست میاره. اما این ما باید متوجه باشیم که عمر انسان وقتی میگذره دیگه هیچ امکان برگشت نداره. بنابراین پیامبر بزرگوار علیه الصلاه و السلام در حدیث میفرمایند که لا تزول قدم عبد یوم القیامه حتی یسأل عن اربع. امو پاهای انسان در روز قیامت ثابت میمانه در صحرای محشر تا زمانی که او چهار سوالی که خداوند متعال مطرح میکنه برای بنده خود، بعد این چهار تا سوال رو به حضور خداوند متعال جواب بده. و ما این میگم که باید جواب سوالهای خود در امروز بدیم، درست؟ چون فردا دیگه اگر ما نتونیم امروز درست جواب این سوالها رو بدیم، این یقین داشته باشه که فردای قیامت به حضور خداوند متعال خواهیم ماند. بعد میگم این سوالا قبل از تماس میگیریم. سلام بر شما بیننده گرامی. بله سلام علیکم. سلام علیکم. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید بیننده گرامی. بله علیکم. ببخشید من نیستم سوال داشتم. بفرمایید میشنویم سوال شما. ممکن ما بین عادت ماهوار آدم ذکر خود درست کرده میتونه؟ بین عادت ماهوار غسل انجام بده. ما ذکر خود درست بکنیم، یکی هم که سر خوشی و میغ بری که یکی کلتی و چارخول و ولادیات میتونیم ما این عادت ماهوار هم خود ده. درست. تشکر. بخیر باشیم. ممنون از شما. خدا بله برمیگردیم به شما جناب استاد و در رابطه با چهار سوال خطیر چهار باید جواب داشت. بله این چهار سوال اساسی که از انسان میشه اینه که مبارک علیه السلام فرمودن ان عمره فی ما افناه. از عمر انسان سوال میشه که چگونه ای عمر خود را به پایان رسانده و به آخر رسانده، و ان شبابه فی ما ابلاه، و از جوانی انسان الله متعال میپرسه که جوانی خود را در چه راهی به مصرف رسانده، و ان ماله من این اکتسبه و فی ما انفقه، و از مال که انسان در اختیار داره و به دست میاره الله متعال انسان را مورد بازپرس قرار میده که این مال را از کجا کسب کرده و به کجا این مال را خرج کرده، و عن علمه ما عمل به، و از علم انسان خداوند متعال میپرسه و علم دانایی و آگاهی و دانشی که ای بنده ما در اختیار تو قرار دادم و تو بهره مند از علم و دانش نمودم، تو چگونه ای علم و دانش خود را به مصرف رساندیم. بنابراین این مهمترین درسیه که بعد ما از آمد و شد شبها و روزها و از آمد و شد ماها و هفتهها و سالها باید بگیریم و متوجه این سرمایه بزرگ خود باشیم. نشه که خدای نکرده به گونه اوقات خود و روزگار خود را سپری بکنیم که فردای قیامت انگشت ندامت را به دهن بگیریم و اونجی هیچ فایدهی و هیچ حاصلی برای انسان به امراه نخواهد داشت. تماسی رو هست میکنی جناب استاد. سلام بر شما بیننده گرامی. الو سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید برادر عزیز میشنویم از شما. زنده باشید. سلام در خدمت شما استاد محترم تمام شما بزرگوار. ممنون از شما. بفرمایید میشنویم. بفرمایید. علی شما که موقع که آنجا میگیری مثلا با بعد از حضور خونه خواهر میداری آیا حضور هم نشکن از چی در آزمه گرفتن ناخون بعد از حضور درسته؟ درسته. بخیر باشه. شب شما خوش. خب جناب استاد برمیگردیم به پیام هایی که از تحول سال میگیریم. بله پیام دیگری که ما میتونیم از تحول سال و گذشت ایام بگیریم و با خود داشته باشیم
اینه که موفق‌ترین انسان‌ها کسانی‌اند که با عمر گذشته خود محاسبه می‌کنن. به این معنا که پیامبر بزرگوار علیه السلام فرمودن ان الکیس من دان نفسه و عمل لما بعد الموت. انسان هوشیار و انسان فهمیده و انسان دانا کسی است که نفس خود را دیندار محسوب میکنه، قرضدار محسوب میکنه، تلاش میکنه و متوجه نفس خود هست و نفس خود تحت کنترل قرار میده، نمیگذاره که از او جلو بشه و نمیگذاره که بر از او آمر و حاکم بشه. و فرمودن ان العاجز من اتبع نفسه و هواها و تمنا علی الله. انسان عاجز، انسان ناتوان کسیه که تابع نفس خود باشه و کنترل خود در مجموع به اختیار نفس و خواهشات نفسانی و کشش‌های نفسانی خود بگذاره. سیدنا حضرت عمر بن خطاب خلیفه دوم و صحابه جلیل القدر نبی اکرم علیه السلام در مقوله‌ای که از ایشان روایت شده می‌فرمایند حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. ای انسان ها ارزیابی کنیم خود را امروز، همین امروز که فرصت داریم، حیات داریم، بزرگترین نعمت خدا که زندگی است در اختیار شما هسته، خود را امروز مورد ارزیابی و محاسبه و بررسی قرار بدیم. قبل ان تحاسبو، قبل از این که به او مکان قرار بگیریم که در اونجا خداوند متعال رو در رو با شما به محاسبه میشه. در حقیقت امروز از نفس خود بپرسیم که فردا حتمی پرسان میشه. دقیقاً اگر امروز غفلت کردیم، گفتم فردا جز ندامت و پشیمانی و حسرت چیزی دیگری نصیب انسان نخواهد شد و اونها هم برای به حال انسان هیچ فایده‌ای به همراه نداره. و فرمودن وزنوا انفسکم قبل ان توزنوا. شما اعمال خود را امروز وزن کنیم. چقدر اعمال داریم؟ این ترازو در اختیار خود ماست امروز و خود ما با وجدان خود و با او فهم و شعور و درکی که خداوند متعال برای ما داده، ما میتونیم اعمال خود را امروز وزن کنیم. هر انسان خود را از دیگران بهتر میشناسه و بهتر شناخت داره. دیگه به اساس فرمودن که و تجهزوا للارض الاکبر و خود را همین امروز عرضه بکنیم به او حساب بزرگی که به فردای قیامت منتظر همه شماست و تک تک شما همونطوری که از مادر تنها آفریده شدیم و به دنیا آمدیم، خداوند متعال همونطور تنها شما رو به حضور خود به فردای قیامت میطلبه. و فرمودن و انما یخف الحساب یوم اذن علی من حاسب نفسه فی الدنیا. آقا باشید ای انسان ها، خداوند متعال این حساب را آسان میکنه و تخفیف بر او بر حساب انسان الله متعال قائل میشه بر او کسی که در این دنیا خود را مورد ارزیابی قرار داده باشه. ببینیم جناب آقای مبتدیل و عزیزان که همه بیننده هستن، ببینیم شما، ما حساب کنیم 365 روز سال ما پشت سر گذاشتیم. در طی 365 روز چقدر ذکر مفید، چقدر نماز، چقدر تلاوت قرآن کریم، چقدر کمک و همکاری با امنوعان خود، کمک و همکاری با مستضعفین و بینوایان کردیم، رهنمایی کردیم، آنچه که از دست ما می آمد به عنوان یک موجود، به عنوان یک انسان، به عنوان یک مسلمان که داریم ما زندگی میکنیم. خب شما این در نظر بگیریم، این 365 روز اگر ما اعمال خیر خود بیاییم یک بررسی بکنیم، کنار همدیگر بگذاریم و این ضرب 365 بکنیم، ببینیم که سر به کجا میزنه. درست شد؟ به همون اندازه گناه خود را بیاییم ما یک ارزیابی بکنیم که چقدر گناه در همین مدت 365 روز از ما سر زده. درست شد؟ هر دو از این به حضور خداوند متعال تقدیم کنیم، از الله متعال بخواهیم که بار اله پروردگارا در طی این یک سال اعمال خیر که انجام دادم ایر به لطف شاهانه خود از من بپذیر به عنوان یک عمل صالح، به عنوان یک عمل نیک، چون بر خداوند متعال چیزی واجب نیست که ما چون این مغرور بشیم که والله همین کار را انجام دادیم حتما خداوند متعال ایر قبول کرده. خیر، الله ما را امر کرده که ما کار نیک انجام بدیم. ای که قبول میکنه ای از روی فضل پروردگار است. و نکته دیگه اینه که او اعمال بد و معصیت و گناهی را که کردیم این را به حضور خداوند متعال تقدیم بکنیم، چون الله غفار است، الله غفور است، رحیم است و رحمان است. و اگر ما به الله رجوع بکنیم و مراجعه بکنیم، خدای تبارک و تعالی گناهای ما مورد عفو و بخشایش خود قرار میده. نکته دیگری که من خدمت شما و عزیزان محترم به عرض برسانم اینه که ما امسال با دو بهار روبرو هستیم، بهار قرآن رمضان و بهار طبیعت. دقیقاً ما و شما در ماه مبارک شعبان قرار دادیم.
یکی از ماهای معظم، مبارک، محترم، مقدس که در آستانه آمدن مهمان خدا رمضان ما و شما قرار داریم و آهسته آهسته داره دیگه ای رمضان ما و شما رو داره صدا میکنه که آمادگی بگیریم برای ای که خود به میدان تربیه نفس قرار بدیم، چون رمضان میآید که در واقع ما و شما آماده بسازه برای بندگی خداوند متعال. بنابراین ما و شما امسال با دو بهار قرار داریم و خوبه که انمو گناه و معصیتی که اگر خدای نکرده از ما سر زده و طبعا سرم میزنه و ما انسانیم و بالاخره خطا و گناه و معصیت این جزء طبیعت ما هست، بنابراین خوبه که اینا رو به حضور خداوند متعال عرضه بکنیم تا الله متعال اینا رو مورد عفو و بخشایش خود قرار بده. تماس دارین جناب استاد؟ سلام بر شما بینده گرامی. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید بینده که تماس گرفتین، تماس شما وصل شده، سوال خود مطرح کنید. تجلیل نوروز در کل درسته؟ ممنون از شما، بخیر باشیم، شب شما خوش، خدا نگهدارتون. سلام علیکم. بله جناب استاد، وقت برنامه هم کوتاه هست و گفتنی ها در رابطه به درس ها و خام ها زیاد است، چون تحول یک سال دقیقا شامل 365 روز میشه داریم سپری میکنیم. خامخواه اگر به نکات ظریف‌تری هم بنگریم امکان داره 365 پیام هم داشته باشه، که پیام هایش خیلی زیاد است. اما وقت برنامه کوتاه هست و میخوام در رابطه به بایدها و نبایدهای هم که در سال نو و یا هم در تحویل سال قرار داره گفتنی‌های داشته باشیم، چون اکثر سوالاتی هم که امروز مطرح میشه در همین باب هسته، چی باید کرد و چی باید نکرد. تشکر. ببینیم باید ما از قضایای افراط و تفریط در این مورد بدور باشیم. یعنی باید همو حد اعتدال که اسلام عزیز برای ما به معرفی گرفته و جزء شاخصه های یا جزء ویژگی های ما قرار داده، باید ما همو رو در نظر داشته باشیم، نه به او حد که بیایم زوب بشیم به فرهنگ بیگانگان و او فرهنگ و ارزش های خود رو فراموش بکنیم، و نه به او حدی که به اندک کار خدای نکرده ما بیایم دیگر تکفیر بکنیم، تفسیق بکنیم و یا از دین بیرو بکنیم. همو دیدگاه اعتدالی اسلام رو باید ما در این رابطه مد نظر داشته باشیم. چند تا کاری که باید ما در این ایام باید جناب اجتناب بکنیم، یکی اینه که عقیده داشتن به نوروز به عنوان عید، این خب غلطه. ببینیم ما در آموزه های اسلامی خود داریم که در دین مبین اسلام دو تا عید پیامبر علیه السلام برای ما به معرفی گرفتن. وقتی خب نصوص قرآنی هم که مراجعه بکنیم ببینیم که در یعنی یک آدرس در نصوص قرآنی هم ما همی هر دو عید خود داریم. بنابراین چون اعیاد معمولا در بین انسان ها یک جنبه مذهبی داره، بنابراین ما باید از عید گرفتن یا چیزی به نام عید گفتن در ایام نوروز پریز بکنیم و اجتناب بکنیم که این کار درست و کار مناسبی نمیتونه باشه، چون ما همو دو تا ایدر پیامبر بزرگوار علیه السلام برای ما معرفی گرفته. رفتن به زیارت ها و بالا نمودن جنده، چیزی به نام جنده و بیرق، خب اینا چیزهایی که اصل شرعی نداره و جزء بدعات محسوب میشه و بدعات منکر است، و بنابراین ما چون این چیزی از سرور کائنات پیامبر بزرگوار علیه السلام که در واقع مستمسک ما و شما هست و ما میتونیم به اونها استدلال بکنیم و صحابه بزرگوار سلف صالح ما هیچگاه چون این کار را نکردن و انجام ندادن، و به این اساس حتی جدن هم میبینیم که ما از اینطور مسائل و از انجام اینطور کارها ما را منع قرار دادن. بنابراین این درست نیست و کار مناسب اینیه که یا زن مسلمان یا مرد مسلمان خدای نکرده به چنین برنامه های بیرو بشه. روشن کردن آتش در سفید دم نوروز که بعضن بعضی یا به نام چهارشنبه سوری است و آتش بازی هایی که میکنن، اینا خب جزء مراسم اسلامی ما نیست بلکه مراسم بیگانگانه، و خدمت شما عرض برسانم که هیچ جایگاهی در دین ما نداره، و بنابراین چون گفتم آنهایی که این کار رو انجام بدن در واقع به اساس یک عقیده و باور مذهبی رو انجام بدن، بنابراین در قضایای مذهبی و عقیدتی شریعت اسلام جلوی ما میگیره و برای ما هم این امر هشدار داده، من تشبه به قومین
فهو منهم، هر کس خود را تشبیه به یک قوم بکنه در واقع او جزء امو قوم محسوب میشه. و به این اساس مصارف گزاف که در ایام نوروز بعضا میبینیم متاسفانه به نام نوروز انجام میدن، این کار درست نیست و نباید چنین روی کردی یک مسلمان در نوروز داشته باشه به نام نوروز یا به نام میله یا به نام جشن و اینا، باز بیه مصارف گزاف خدای نکرده انجام بده. و به ترتیب خلقیات زن و مرد که در بعضی از اماکن دیده میشه و این هم کار درست و کار مناسبی به هیچ عنوان نیست. و به این اساس مصروف شدن در امور بیهوده، وقت ضایع کردن، وقت تلفی، وقت کوشی، اینا هم باید که جدا ما از اونا حساب دوری بکنیم و پرهیز بکنیم که خود نشه خدای نکرده به ایتر نام ها ما بیایم اون وقت گرانبهای خود را با ارزش ترین متاع زندگی خود را بیایم در ایتر مسائل بیهوده صرف بکنیم و او از بین ببریم. پیامبر بزرگوار علیه الصلاه و السلام فرمودن من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، از خوبی ها و زیبایی ها و شاخصه های ایمان یک انسان مؤمن و مسلمان اینه که دوری میکنه از مسائل لایعنی، مسائل پوچ، مسائل بیهوده و بیفایده، آخرت از اون نداشته باشه. بله بله بله. تشکر جناب استاد، ممنون از اینکه از بایدها و نبایدها هم ما رو متوجه کردیم. و در قسمت بایدها اگر بگم که اگر مثلا در ایام نوروز برای دیدن طبیعت کسی بیرون میشه و بالاخره میخواد که از طبیعت پروردگار استفاده بکنه، میخواد آثار و قدرت پروردگار در روی زمین ببینه، اینا انشالله بلا اشکاله و اشکالی نداره. و حتی خداوند متعال میبینیم که صریحا در قرآن کریم به موضوع اشاره کرده، فنظر الى آثار رحمت الله کیف یحیی الارض بعد موتها ان ذلک لمحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر. در اینجا خدای تبارک و تعالی میگه که شما قدرت مر به تماشا و به نظاره بنشینیم ببینیم که این زمینی که مرده بود، این درختها و اشجار و گیاها و بتها و گلهایی که همه مرده بودن، باز یک بار دیگر با قدرت خدای تبارک و تعالی اینها زنده میشن. و بنابر این الله تعالی میفرمایه که شما با چشم عبرت به طرف این پدیده های کائنات و طبیعت ببینیم، همونطوری که الله تعالی اینها رو بعد از یک مرگ موقتی دوباره زنده کرد، به همین ترتیب شما را هم روزی زنده خواهد کرد و میتونه که برای ما و شما بیشترین درس، بهترین درس باشه و بیشترین درس رو ما میتونیم انشالله بگیریم، به شرط ازی که همو برنامه خود را صحیح و درست تنظیم بکنیم. تشکر جناب استاد. با شما میریم سراغ موضوع سال تعلیمی. چنانچه قبلا هم گفتیم سال جدید، شروع سال تعلیمی هم هست در افغانستان. چی برنامه باید والدین در قسمت تعلیم و تربیه اولاد خود داشته باشن و چی موضوعاتی هست که تأکید علما و در خصوص اسلام در قسمت تعلیم و تربیه داره در این باب؟ الحمدلله امسال خب داریم میبینیم که دیگه بلای کرونا آهسته آهسته از زندگی انسان ها رخ برمیبنده. گرچه کرونا چالش ها و فرصت های برای ما و شما در زندگی ایجاد کرد و برای ما با چالش های روبرو کرد، خب امسال لله الحمد که از این خبر نیست و این جای مسرت و جای خوشیه که ما ببینیم انشاءالله که امسال مکاتب و محیط های تعلیمی و تحصیلی ما سر وقت خود شروع میکنن. خوبه که والدین محترم در قسمت تربیه و تعلیم اولاد خود جدیت نشون بدن، چون در واقع همین اولاد ما هست که اینا امانت های الهیه که در اختیار ما قرار داده شده. بنابراین هیچ چیز باید مانع تحصیل اولاد ما نگرده و بعد ما کوشش بکنیم که در قسمت تحصیل اولاد خود زمینه برای از اونها فراهم بسازیم. دقت در انتخاب مکتب و محیطی که اولاد ما درس میخونه یک پیامی که من میتونم برای والدین عزیز داشته باشم که در این راستا دقت بکنن، تشویق آنان در خریدن کتب و بالاخره وسایل درسی. خب اولاد دیگه اگر ما اونا رو به هر اندازه تشویق بکنیم و جهت بدیم، انشالله که او میتونه بهتر درس بخونه و میتونه که در امور درسی خود موفق باشه. و به این ترتیب جدیت والدین در رابطه به او اداره مکتبی که درس میخونه و او اداره مربوطه مکتب که باید نسبت به تعلیم اولاد خود خوب با مسئولین مکتب جدی باشه و نقشه که خدای نکرده و خودش هم سهلنگار باشه و سهلنگاری بکنه و باز اداره مکتب و معلم هم سهلنگاری بکنه، خب واضحه که حیات طفل با مشکل رو بره میشه. پرسیدن از درس های اولاد بعد ما گاه و بیگاه برای ما اگر بعد خود ما فرصت های ایجاد بکنیم، وقت های ایجاد بکنیم و از نحوه درس و تدریس اولاد خود غافل نمانیم. پر کردن اوقات اولاد خود
به شکل بسیار درست. اگر یک سر روز مکتب میره، کوشش بکنیم سر روز دیگر همو وقت از اون نگذاریم ضایع بشه و وقت از اون به شکل بسیار خوب و مناسبی پر بکنیم. بله، برنامه ریزی برای تعلیم امور دینی اولاد، که چون خب این یک حق بسیار بزرگ و مهمیه که به گردن هر والدین ای اولاد ما حق داره که باید ما از مسائل دینی اونها آگاه بسازیم. و الحمدلله امروز زمین مساعد هست و ما در گوشه و کنار شهر خود خود مساجد داریم، آموزشگاه های دینی داریم، مدارس داریم که میتونیم از این طریق انشالله این خلل هم پر بکنیم و اولاد خود را با قضایای دینی و مسائل دینی آشنا بسازیم. تشکر. سلام بر شما بیننده گرامی. بله سلام. علیکم السلام و رحمت الله. بفرماییم از یک تماس گرفتیم میشنه سلام. سوال داشتیم شما خورو در تحجد اصلا چند ریشه بخونیم؟ نماز تحجد درسته؟ صحیح. سوال شما رو گرفتیم، ممنون از شما، بخیر باشه. خدا نگهدار. بله عزیزان گرامی، شماره تماس برنامه فعال است و از اون که تماس دارم میشه که سوال دارم میشه که تماس بگیرم و در خدمت عزیزان قرار داریم. جناب استاد چند سوال داریم و وقت برنامه هم فکر میکنم یک تماس دیگر رو دادنیم وصل بکنیم. سلام بر شما. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. تشکر از شما. من وقتی پام درد میکنم، پا خود درد میکنم، از نماز میخونم، یعنی تنی ندارد. یکی از برد نماز پیشین دیرکت نماز نفل که میخونم، یعنی گناه نداره، خوب تنی نداره. درست. ممنون از شما. انشاءالله جواب میدم، بیننده باشه. ممنون از شما، شب شما خوش. خدا نگهدار. انجام غسل و یا هم حمام کردن در بین عادت ما وار سوال اولی بود که پرسان شد جواز داره و کدام اشکال برای نظافت اگر این کار میکنه هیچ اشکال نداره، اما تا زمانی که همو خود عادت موار قطع نشه به اساس غسل انسان پاک نمیکنه. چرا؟ چون در جریان عادت موار او خب به او جریان قرار داره، بنابراین او پاک شده نمیتونه لازم معنوی. اما اگر به حساب خاطر نظافت خود این کارا رو میکنن خانم ها، انشالله که اشکال نداره، کار بسیار خوب و مطلوبی میکنه. خواندن معوذتین طبق عادت در وقت خواب یا هم در صبحگاه ها در بین عادت ماهوار این چگونه؟ ببینیم در قسمت عادت ماهوار خدمت خواهر عزیز خود و دیگه خواهرایی که همچی سوال شبیه از این سوال دارن این به عرضشان برسانم که کسی که عادت ماوار میشه جنوب هسته، قرآن کریم رو نی از رو نی از بر خوانده نمیتونه. دیگه از کار درود این چیزا اشکال نداره که بخونه، منتها چون معوذتین شریف که هست اینا خب سوره های از قرآن کریم میباشه، به این اساس خوبه که نخونه. گرفتن ناخن بعد از وضو زور نمیشکنه، هیچ اشکال نداره. اگر خون بیایه باز او سبب بطلان وضو میباشه، بنابراین اگر که خون نشه اشکالی نداره. تجلیل سال نو به عنوان عید یک سوال بود، اگر چه جواب هم شده؟ بله به عنوان عید بله گناه داره، اما اگر به عنوان به حساب بهار و طبیعته که خوش میشیم که سال نو آماده و بالاخره طبیعت یک چهره دیگری برای خود خود گرفته، رخت عوض کرده، این اشکالی نداره. نماز تهجد چی وقت باید خونده باشه؟ و سوال که همیشه هم مطرح میشه اینکه چگونه خونده باشه؟ نماز تهجد خب نمازی که در سحرگاهان خونده میشه، نمازی که مستقل پیامبر علیه السلام ور جداگانه میخوندن و در قرآن کریم هم خداوند متعال سوره مبارکه مزمل نازل کرده و در رابطه به این عظمت این نماز، جایگاه از این نماز، فضیلت از این نماز، خداوند متعال نکات رو به پیغمبر خود اشاره میکنه و رسول الله علیه السلام در احادیث بسیار در رابطه به فضیلت از این نماز برای ما و شما پیام ها دارن. بنابراین ثلث شب که تیر میشه بعد از نماز ما میتونیم که این نماز تا قبل از طلوع صبح صادق، که من فکر کنم مال به 5 و 5 دقیقه طلوع صبح صادق میباشه، تا قبل از اون ما میتونیم که نماز تهجد را ادا بکنیم. حالا یک بیجی شوار میخوزیم، دو بیجی شوار میتونیم بر میخوزیم، سه بیجی شوار میتونیم، هر ساعتی که میتونیم در خلال همین ساعت ما میتونیم که نماز تهجد را ادا بکنیم. و نحوه از او گفتم که روایات مختلفی از اینا به رسول کریم علیه السلام داریم، از 2 رکعت تا 12 رکعت و کمتر و بیشتر روایت شده. او بستگی به توانایی خود فرد داره، منتها خوبه که او نماز خیلی سرسری خونده نشه، سنگین‌تر و
کمک وزینتر او نماز ادا بشه. همی که انسان زحمت رو میکشه و شب بیدار میشه باید که وزینتر این نماز رو داشته باشه و سنگینتر نماز رو بخونه. کسی که عذر داشته باشه و با پای دراز یا هم به شکل باشه که در روی صندلی و چوکی نشسته باشه نماز رو ادا بکنه جواز داره؟ به هر ترتیبی که میتونه. خواهر محترم ما سوال کردن، خدا اونها رو شفا بده و همه مریضا رو الله تعالی شفا بده، که وقت مریض وقت پایشان درد میکنه و نمیتونن اونها مثلا ایستاده بشن سر پای خود یا به اتحیات نشسته نمیتونن یا در رکوع مشکل دارن در سجده مشکل دارن، بنابراین به هر ترتیبی که راحت هستن و میتونن نماز خود رو ادا بکنن، چون خداوند متعال هیچ سختی ایر بر بندگان خود لازم ندانسته و روا نداره که بندگان از او به حرج واقع بشن. بنابراین به هر ترتیبی که خواهر عزیز ما میتونن که نماز خود رو ادا بکنن، به چارزانه میتونن، پا آخر میتونن دراز بکنن، رو چرکی بر ترتیبی که راحت هستن نماز خود رو میتونن که ادا بکنن. قبل از نماز ظهر و یا هم بعد از او بدون از سنت هایی که هست نماز نافله وقت ادا میشه؟ وقت ظهر که داخل میشه اشکال نداره. وقت ظهر که داخل شد تا وقت نماز عصر که داخل میشه ما میتونیم که هر نوع نماز نفله به شمول سنت های مؤکده که هسته ادا بکنیم. تشکر جناب استاد، ممنون از بیانات شما و تشکر از اینکه دعوت ما رو پذیرفتیم و در برنامه حضور داشتیم. و تشکر از شما از اون که تا آخر برنامه ما را همراه بودین. بله عزیزان گرامی، موضوع ما در رابطه به پیام های سال جدید بود و اینکه چی پیام هایی داره، چی باید ها و چی نباید های در تحویل سال وجود داره و همچنان گفتنی های در رابطه به سال تعلیمی جدید که پیش رو هسته جناب استاد داشتن. انشاءالله که از داشته های برنامه استفاده برده باشیم. تا برنامه دیگر شما رو به الله پاک مسپارم. الله یارو نگه دارتان.